سلام بچه ها. وقتی ببین بچه هم با یه از کلیت ریست بهشون میگن، حالا یک کلیت دست بوق و اینها و یه دونه رله آفتامات، یه سویچ مخفی میخوایم ببندیم روی ماشین. ببین بچه ها، یه دونه رله برمیدارید، این زیر سوکت زیر همین فرمانو دو تا سوکت اینجا داریم، سوکتی سفیده دومی، یه دونه سیم نارنجی وصله. این سیم نارنجی رو از وسط قطع کنید، بعد به این دو تا سیم، یکی توی 30، یکی هم توی 85 ببندید. بعد این دوتا رو به هم وصل کنید، ببندید در پایینیه، به طرف سیم کشید، به طرف سویچ نه، به طرف سیم کشید. بعد یه دونه هم از 87 خالی، 87 ای هم داره، 87 خالی هم داره. از 87 میگیری میبندی بالا. خب بعد یه دونه هم از 86 آره، یه دونه برق اتصال بدنی قوی میگیری از اینج. بعد این کلیتا دو تا سیم داره دیگه، دو تا سیم، یک رو میبندی بالا، یک رو میبندی پایین، فرقی هم نمیکنه کدوم بالا کدوم پایین. بعد دیره که بستی میای یه تست میگیری. ببینید بچه، سویچه که باز میکنی خب برق پشت آمپر نمیه. ببین ضبط اینا همه برق داره، شیشه بالا بر اینا همه برق داره، ولی برق پشت آمپر نمیه تا زمانی که این دکمه ریست بزنی. دکمه ریستی که بزنی، ببین من میزنم سریع برق میه پشت آمپر. بعد ایره دیگه هر جایی که دلتان خواست چیز کنید، برید نصب کنید و لذت ببرید.